تبیین جهان قسمت 40 علم و فلسفه، معنی تبیین و مفهوم جویی تکامل. سه نکته ضروری پیش از بحث. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه خواهران و برادران. قسمت اول یا کتاب اول از بحثمون رو درباره قواعد و نظامات تکامل، البته کلی ترین و اساسی ترین این نظامات تمام کردیم و از امروز قسمت دوم رو شروع میکنیم که همون تبیین یا مفهوم تکامل باشه. قبل از شروع بحث چند تا تذکر رو میخوام بهش توجه بکنیم. اول این که اونچه که تا به حال گفتیم غیر از نظرگاه‌های قرآن دقیقاً مطالبی بود علمی که مورد تایید هر دانشمند واقعی و اکثریت قریب به اتفاق دانشمندان موجود جهان هم هست. برای اینکه این قواعد تکامل شمول عام و سراسری دارند و از تحقیقات و آزمایشات علمی هم نتیجه شدند و مورد تایید اونها هستند. به عبارت دیگه علیرغم نظرگاه‌های مختلف فلسفی، دانشمندان عالم چه در شرق جهان و چه در غرب جهان روی نفس قواعد کمتر محل شک و ایراد دارند. یعنی کسی نیست که در مورد پیچیدگی یا شتاب و امثال هم به اشکال تراشی بپردازه. حتی در مورد نظرگاه‌های قرآن هم که صحبتش رو کردیم، اگه یادتون باشه بیشتر مؤید همون نقطه نظرهای علمی بود اکثرا. پس بنابراین تا اونجایی که به اساس بحث مربوطه، یعنی به نفس قواعد، ما بی‌طرفیمون رو حفظ کردیم و در مورد تأییدات حاشیه‌ایش از قرآن هم قرار این بود که خب اگر کسی نمیخواد قبول بکنه اصرار نیست، بیشتر از جهت روشن شدنش میگفتیم. چرا که تا اونجایی که مربوط بود به اسکلت اصلی بحث هم مورد تایید اوپارین بود، یک دانشمند شوروی، و هم مورد تایید ففر بود، یک دانشمند آمریکایی. تذکر دوم اینه که از حالا که وارد قسمت اصلی بحثمون یعنی تبیین میشیم، طبیعتاً این مستلزم کمی دقت و جدیت و حتی فکر بیشتره، برای اینکه این قسمت آغاز اختلافات هست. نظرگاه‌های مختلف رو بررسی میکنیم، روش استدلال میکنیم و رد میکنیم، قسمت‌های درستش رو میپذیریم. پس بنابراین احتیاج داره به مقداری انرژی فکری بیشتر. تذکر سوم اینه که ممکنه و همینطور لازم که در بعضی جاها بعضی از مطالب رو تکرار بکنیم
به خاطر اینکه جا افتادن استدلال ها منوط به اینه که بعضی وقتها روش مرور بکنیم. در این جلسه بعد از خاتمه این تذکرها بیشتر کارمون روی مقدمات بحث است، اونطور که بحث قبلیمون رو با مقداری مقدمه چینی براش آماده شده. این مقدمات کلاً درباره معنی علم و فلسفه هست، به دلیل اینکه بعداً باش کار داریم و از حالا میخوایم زیرساخت و زمینه سازی مناسبی رو فراهم بکنیم که اگر نکنیم بعداً در حین کارمون اسباب اشکالات زیادی خواهد شد، به خصوص که در مورد این مفاهیم اختلاف نظرها زیادی هم هست، سوء تفاهمات زیادی هست و چه بسا کج‌فهمی هایی. اولین نکته توضیحی است درباره تبیین و مفهوم جویی تکامل. فصل اول، علم و فلسفه، معنی تبیین و مفهوم جویی تکامل. همطور که قبلا قواعد تکامل رو خود این قواعد رو توضیح دادیم، الان میخوایم نفس تبیین و مفهوم جویی رو در موردش کمی صحبت کنیم. اگر یادتون باشه قبلا گفته بودیم که ایدئولوژی دستگاهی است از عقاید فلسفی، سیاسی، هنری، اخلاقی، حقوقی و امثال. و گفته بودیم که در کانون هر ایدئولوژی مسئله فلسفه و مسئله وجود قرار داره و همین مسئله هست، یعنی تبیین وجود یا جهان، که سرآغاز گشودن سایر مسائل هست. چون که باز هم اگر یادمون باشه صحبت ما از یک سری مسائل شروع شد، بد چیه، خوب چیه، رستگاری چیه، حق، باطل، نحوه دست یافتن و رسیدن به برخوردها و موضع‌گیری‌های درست سیاسی و اجتماعی و اصولی، چه در زندگی فردی چه در زندگی سیاسی و اجتماعی. از اینجاها بود که ما به ضرورت ایدئولوژی و بحث ایدئولوژی رسیدیم و در دنبالش هم دیدیم که ایدئولوژی تنظیم کننده و فراگیر همه روابط و مناسبات انسانی است. ایدئولوژی چیست؟ ایدئولوژی نظامی از عقاید و نظریات فلسفی، سیاسی، اخلاقی، هنری و برخی دیگر است که تمامی عملکردها و مناسبات و روابط انسانی را در بر می‌گیرد و آنها را تبیین می‌کند. ایدئولوژی سهم دهنده حرکت انسان است. ایدئولوژی مشخص می‌کند که این جهان هدف و مقصدی دارد یا نه. هر کدام از دو پاسخ آری یا خیر به هدفدار بودن یا نبودن هستی کارکردها و موضع‌گیری‌های متفاوتی در پی خواهد داشت. یک نمونه: یک کشتی در میان موجهای سرکش اقیانوسی طوفانی. موجها پیاپی پیکره تنومند خود را بر دیواره کشتی می‌کوبند. آذرخش نیزه آتشینش را بر کشتی فرود می‌آورد. باد و باران شدید بر عرشه کشتی طوفان زده تاخته سختی شرایط را دوچندان می‌کند. در چنین شرایطی ناخدا و سرنشینان در پی نجات کشتی هستند، اما نخستین پرسش در برابر آنها این است: آیا ساحل نجاتی وجود دارد؟
پاسخ آری یا نه به این پرسش تمامی عملکردهای بعدی سرنشینان را مشخص کرده سمت می‌دهد. اگر ناخدا از روی نقشه دریابد که درست در وسط اقیانوسی پهناور به دام افتادند که ساحل نجاتی بر آن متصور نیست، دیگر تلاش برای سمت دادن کشتی و تلاش سرنشینان برای نجات معنا و مفهومی ندارد. اما اگر سرنشینان بدانند که ساحلی وجود دارد، اگر فانوس دریایی با نورافشانی خود در دلها امید به بودن ساحل را بتاباند، آنگاه تمامی عملکردهای سرنشینان در راستای نجات کشتی معنا پیدا می‌کند. در چنین شرایطی میتوان هر اقدام سرنشینان را با این شاخص سنجید که آیا در راستای کمک به رساندن کشتی به ساحل بوده یا نه. این گونه پاسخ بودن یا نبودن ساحل نجات در کرانه اقیانوس طوفان زده به مفاهیم نابودی یا نجات معنا می بخشد. مفاهیمی که دیدیم فقط در صورت متصور بودن یک ساحل نجات معنا میداد، به این معنی که اگر این کشتی جهان خودش هدفی، قصدی و سمتی نمی داشت، نشستن ما اون تو و بحث کردنمون راجع به مفهوم هلاک و نجات، کما اینکه حق و باطل، خیر و شر، بی خود بود. چرا که در این صورت به قول اون فیلسوف یونانی پروتاگوراس، معیار همه چیز انسان بود، قضاوت‌های ما، هر کی به راه خودش، هر کی به نظر خودش. و در همینجا باز هم مثال می‌زدیم، تشبیه می‌کردیم وضعیت خودمون رو در رابطه با جهان به یک مثال خیلی پیش پا افتاده، البته صرفاً مثال، پیچ و مهره‌ای در داخل یک کارخانه بزرگ که درستی و نادرستی عملکرد ما، عملکرد این پیچ و مهره، بسته بینی که در کل این کارخانه چه نقشی داره و کلاً چه نقشی داره. و از اینجا بود که اصولاً ما دیدیم که شناخت جهان، کل جهان و تبیین حرکاتش مثل همون کارخونه‌ای که میبایست میدیم در چه جهت کار میکنه و یا چه چیزی تولید میکنه، میتونست سرآغاز جواب دادن، پاسخ گفتن به مسائل ما و ارزیابی موضع‌گیری هامون چه فردی و چه اجتماعی باشه. یا باز بیاد میاریم صحبت‌هایی که در اونجا داشتیم، مثالی رو که میزدیم در مورد یک صحنه کوهنوردی که دیدیم اگر قله‌ای مد نظر نباشه یا سطح مقایسه‌ای نباشه که با اون بشه سنجید بالا و پایین رو، درست رفتن، غلط رفتن، کج رفتن و منحرف شدن دیگه معنا نمیداد. و خلاصه پیدا کردن همین سمت، مسیر و هدف، البته اگر در کار باشه، همه اینها موضوع تبیین بود. باز هم مثال میزدیم، مثال تیراندازی که میگفتیم چند گلوله پیاپی از کنار گوش ما رد میشه. خب میخوان علت العلل اینها رو تبیین بکنیم، ببینیم قضیه چیه، سر از کار این شلیک ها در بیاریم، ببینیم اصولاً برای چی شلیک شدن. و از این سری مطالب که صحبتش رو قبلا کردیم و من در اینجا فقط به منزله یادآوری بهش اشاره کردم. بعد هم رسیدیم به این مطلب که خب دل بخواه و من اندی که نمیشه تبیین کرد. اولش بایستی مشاهدات رو، اخبار موثق رو جمع می‌کردیم، کاری که در کتاب اولمون کردیم. بعد می نشستیم به جمع‌بندی، می نشستیم به تبیین و در آوردن این که چرا فی المثل اون گلوله ها شلیک شدن.
آیا تصادفی و از روی اشتباه و یا نه کسی مشخصاً ما رو در مد نظر داشته، میخواسته به ما شلیک بکنه، عمد بوده، سهو نبوده، آگاهانه بوده، غیر آگاهانه و خود به خود نبوده. و به این ترتیب بود که برای اینکه بتونیم درست تر از کار قضایا در بیاریم، اومدیم روش‌های عقلی محض رو کما اینکه روش‌های حسی محض رو کنار زدیم و قرار گذاشتیم که اول به شناخت جهان و قواعد محوریش بپردازیم تا بعداً نوبت تبیین برسه که حالا رسیده. مثال دیگری هم البته میزدیم، میگفتیم فرض بکنیم که پشت این در یک کسی داره قدم میزنه و اینکه بدونیم منظورش چیه از این قدم زدن، منظور این قدم زدن چی هست و اصولاً آیا منظوری در کار هست یا نه. به تصادف کسی در اینجا داره قدم میزنه، گفتیم که راهش این است که اول بیایم نظم قدم زدن این رو بکشیم بیرون، تناوب رفت و برگشتش رو، هر روز میاد یا فقط همین روزها که ما با هم نشستیم میاد، چه ساعتی تا چه ساعتی میاد، شعاع دیدش و عملش تا کجاست و امثال اینطور قضایا و بعد بشینیم که خب روش نتیجه بگیریم، تبیین کنیم. و این همون کارهاییست که تا به حال ما در مورد کل حرکت جهان ظرف این 10 میلیارد سالی که توان اطلاع داشتن ازش رو داشتیم کردیم. قواعد اساسی حرکتش رو بیرون آوردیم، اسم حرکتش هم گذاشتیم حالا تکامل. تکامل یک تمامیت است، مانند کوهی بلند که تا ژرفنای آسمان سر می ساید. اما برای فهم گستره این کوه بزرگ باید از زوایای مختلف به آن نگریست و آن را بررسی کرد. یک بار از سطح زمین که تصویری از کوه را در چشمان ما رسم می کند، بار دیگر از بالای کوهی دیگر که تصویر دیگری به ما نشان می دهد. یک بار از کنار کوه پایه که بلندی کوه را بیش از زوایای دیگر بر تابلوی ادراک مغز ما نقاشی می کند و یک بار از بالای قله خود کوه. اما با وجود بررسی کوه از زوایای مختلف، کوه یک پیکره یک پارچه است. تکامل نیز آنقدر بزرگ و شگفت است که برای فهم آن باید از زوایای مختلف به آن نگریست. این زوایا قانونمندی ها و قواعد تکامل هستند، قانونمندی هایی که در بحث های پیشین آنها را زیر ذره بین موشکافی قرار دادیم. مروری کوتاه بر قواعد تکامل. قطار تکامل بر روی ریل های 4 قاعده یا قانونمندی به پیش می رود. 1. پیچیدگی یا گذار مداوم از کهنه به نو. 2. شتاب یا حرکت روزافزون جریان تکامل. 3. جهتداری یا برگشت ناپذیری جریان تکامل. 4. تطبیق قاعده اساسی تکامل. یک،
پیچیدگی یا گذار مداوم از کهنه به نو. تکامل در هر مرحله از حرکت خود روندی پیچیده شونده را می‌پیماید، روندی که پیاپی پدیده‌های کهنه را کنار زده پدیده‌های نو بر جای آن می‌نشاند. پس از مهبانگ در مرحله تکامل معدنی نخستین و ساده ترین عنصر پدید آمد، هیدروژن. اما روند تکامل پیاپی عناصر پیچیده تر و سنگین تر را پدید آورد تا آنگاه که سنگین ترین آنها عناصر رادیواکتیو پدیدار گشتند. در آغاز تکامل بیولوژیک این ابتدایی ترین موجودات تکسلولی بودند که ناقوس زندگی را بر زمین ناآشنا با حیات به صدا درآوردند. اما در پایان این مرحله از تکامل انسان بود که در گذر از واپسین مرحله تکامل بیولوژیک سکاندار کشتی تکامل گشته بود. آنگاه که کشتی جهان وارد دریای راکد مرحله تکامل اجتماعی شد، جوامع نخستین بودند که در گوشه و کنار زمین زندگی می کردند. اما پس از گذشت 10,000 سال تکامل اجتماعی، پس از گذر از مراحل بردهداری و فئودالیسم، دوران سرمایه‌داری را تجربه کرد. دورانی که از نظر پیچیدگی حتی امکان مقایسه آن با دوران کمون نخستین وجود ندارد. این گونه پیچیدگی یا گذار مداوم از کهنه به نو یکی از قواعد و قانونمندی‌های خدشه‌ناپذیر تکامل است. دو، شتاب یا حرکت روزافزون جریان تکامل. شتاب دومین قاعده تکامل است. برای مروری بر آن با فرضی ذهنی شروع کنیم. 14 میلیارد سال تکامل جهان. بیاییم آن را ساده کرده به 14 سال کوچک و نمادینه کنیم. در این مقیاس زمین تنها 5 سال است که وجود دارد. 1/3 تاریخ جهان. جانوران غول پیکر 7 ماه پیش پدید آمدند. در مقیاس فرضی 14 ساله ما دایناسورها تنها 3 هفته پیش منقرض گشتند و تمام تاریخ انسان تنها 3 دقیقه به درازا کشیده است و جوامع مدرن صنعتی به ویژه انقلاب صنعتی 6 ثانیه پیش شکل گرفته است. این گونه شتاب در تار و پود تکامل تنیده شده و هر دم بر سرعت پیشرفت آن می افزاید. سه، جهتداری یا برگشت ناپذیری جریان تکامل. آیا می توان بر برگه های محاسبات ریاضی حرکت تکامل را به خطی تشبیه کرد؟ خیر، تکامل هیچ شباهتی به یک خط ندارد. برای نمادینه کردن تکامل بر روی برگه های محاسبات ریاضی باید آن را با فلش و بردار رسم کرد، چرا که حرکت تکامل یک طرفه و بی بازگشت است. آری، جاده تکامل تنها در یک سمت امتداد دارد. چهار، تطبیق قاعده اساسی تکامل. تکامل نقاشی چیره دست را میماند که رنگها را بر بوم جهان پخش کرده آنها را در هم می آمیزد
و با کشیدن نقش و نگارها در هر مرحله تکاملی تصویری از پدیده ها رسم می کند. اما این نقاش آسی دیگر بار رنگ ها را در هم آمیخته، تصویر پیشین را برهم زده، تصویری نوین می کشد. تصویری سازگارتر، منطبقتر و یگانه‌تر با مسیر تکامل. این چنین تکامل در روندی منطبق شونده پیش می رود. انطباقی رها کننده، انطباقی که وقتی به انسان می رسد توان تسخیر بیشتر جهان و سازگاری بالاتر با تکامل و هستی را امکان پذیر می سازد. حرکتی بود پیچیده شونده، شتابان، یک جهته و برگشت ناپذیر و همینطور تطبیق پذیر. تا اونجایی که ما تونستیم بفهمیم از 10 میلیارد سال پیش استمرار داشته و نتیجه گرفتیم که شاید در یک برخورد صرفاً تجربی و علمی این نتیجه رو نمیتونستیم بگیریم، ولی به هر حال دیگه جزء واضحات بود که بعد از این هم همینطور خواهد بود. اینطور نیست که بعد از این مثلا به سمت سادگی بریم، باز هم به سمت پیچیدگی خواهیم رفت. نتیجه گرفتیم که این حرکت باز هم بلادرنگ، بیوقفه و خدشه ناپذیر استمرار بایستی داشته باشه. و حالا امروز به جایی رسیدیم که میخوایم همطور که میخواستیم سر از کار اون کسی که قدم میزنه، سر از کار شلیک هایی که به جانبمون شده بود در بیاریم. حالا هم امروز به اون جایی از بحث رسیدیم که میخوایم سر از کار کل جهان در بیاریم. حرکاتش، فراز و نشیبهاش، بالا و پستیهاش، میخوام ببینیم گویای چیه، اگر گویای چیزی باشه. به خلاصه بفهمیم قضیه چیه. اگر تکامل و جریان تکامل رو به همون قدم زن تشبیه بکنیم، به نقطه ای رسیدیم که میخوایم قدم زن تکامل رو تبیین بکنیم. باز هم یادآوری میکنم برای درست مثل همون نقطه‌ای که میخواستیم ببینیم که فلسفه تیراندازی ها چیست و تیراندازی ها رو تبیین بکنیم. یعنی اینجا دیگه نه از یک بعد و فقط یک زاویه، مثلا از بعد تشریحی تناوب رفت و برگشت ها یا فاصله زمانی تیراندازی ها، نه، بلکه به طور کلی و در مجموع قصد مفهوم یابی جریان رو کردیم. میخوام بگم قضیه چیه، چه مفهومی داره. قضیه رو ساده کنیم، نظیر همون تیراندازی یا قدم زدن. خلاصه میخوام بفهمیم که آیا قصدی، عمدی، نقشه‌ای، قراری از پیش در کار یا نه. این اصل مطلب تا بعدا نوبت به این برسه که اگر نقشه‌ای در کاره، قصد و غرضی در کاره، حالا چی هست. در حال قدم اصلی و اساسی همینه که ما بفهمیم آگاهانه به جانبون شلیک شده یا کسی این پشت واسطه هدفی داره اینجا یا نه، به تصادف. خب تا وقتی که صحبت از مشاهدات عینی بود، تا وقتی صحبت از اخبار موثق و انکار ناپذیر بود، حتما قریب به اتفاق دانشمندها مورد تاییدشون بود، قبول داشتن و کمتر کسی در موردش حق داشت. ولی حالا به محض این که مفهوم جویی، تبیین، ارزیابی کلی و در مجموع مطرح میشه، اختلاف آراء و نظرها شروع میشه. چند هزار سال تاریخ فلسفه، چند هزار سال جر و بحث از همینجا برخاست. درست مثل اون است که بگیم تا وقتی صحبت از مدارک قطعی و مستند هست، مدارک عینی، چیزی که میشه با چشم دیدش، و تا وقتی که صحبت میکنیم از چگونگی تیراندازی، کسی نمیتونه حاشا کنه.
که مثلا چند تا تیر شلیک شده، با این فاصله زمانی شلیک شده، با این کالیبر در این امتداد و در این جهت. اما همین که میخوایم نتایج الزام آور بگیریم، مثلا بگیم که این تیرها به عمد به جانب ما شلیک شده، کسی زیر بار نمیره، یا میگه من نبودم، یا میگه که اشتباه بوده، دستی در میان نبوده. و خلاصه دعوا رو این است که مضمون تیراندازی چه بوده، با نقشه با هدف بوده یا نه. یعنی میخوام ازش نتیجه بگیریم که تا صحبت تبیین میشه و ریشه یابی و مفهوم جویی در پس حرکات، تا وقتی که به مجرد این که میخوایم بفهمیم قضیه اساساً حول چیه، از کجا نشأت میگیره، وقتی که میخوایم نتایج الزام آور بگیریم، تقصیر و مسئولیت بنویسیم، وظیفه مثلا تعیین بکنیم، محکوم بکنیم کسی رو یا نکنیم، خلاصه نتایج قطعی الزام آور بگیریم، اختلاف نظرها درست از همینجا شروع میشه. و همیشه هستند عده‌ای که زیر بار نمیرن. این همون وضعیتی است که دقیقاً ما در تبیین تکامل هم داریم. آغاز تبیین جهان، آغاز اختلاف میان فلاسفه و دانشمندان. هنگامی که از دریچه دنیای دانش جهان و تکامل را بررسی می‌کنیم، میان دانشمندان اختلافی نیست، چرا که این بررسی در بستری از نمودهای مادی و تجربی قرار دارد. اما از یک نقطه جاده بررسی جهان و تکامل به چند راهی میرسد، نقطه‌ای که هر کدام از دانشمندان و فلاسفه گام بر یکی از مسیرها می‌گذارد. چند راهی اختلاف. این نقطه آغاز تبیین و تفسیر جهان است. هنگام تبیین و تفسیر جهان، دانشمندان و فلاسفه دیدگاه‌هایی را بر تابلوی تکامل می‌نگارند. برخی از آنها تمام مسیر طی شده تکامل را تصادفی و بر پایه رخدادهای اتفاقی برآورد می‌کنند. به باور آنها اگر هم تکامل توانسته تا به امروز چنین پیشرفت باشکوهی داشته باشد، علت تصادفی میمون است که پیاپی رخ داده است. در این دیدگاه تمامی نوآوری‌های تکامل خود به خود بوده است. قصدی، منظوری و نقشه‌ای در کار نیست. برای نمونه از مهبانگ و انفجار نخستین قرار نبوده که روزی انسان سکان تکامل را در دست گیرد. اگر چنین شده تنها تصادف دست اندر کار بوده است. نتیجه چنین دیدگاهی این است که پس جهان ما تنها همین است، ماده و تنها ماده است که در کار جهان نقش دارد و هدفی هم در کار نیست. در دیگر سو هستند کسانی که بر این باورند که تکامل از ابتدا هدفی را نشانه رفته است. جریان در پی قصد و غرضی به پیش می رود و مقصدی نهایی و باشکوه در انتهای مسیر تکامل قرار دارند. آنها تکامل را نه یک زورق سرگردان میان امواج اقیانوسی طوفان زده، بلکه آن را کشتی می بینند که در پی رسیدن به ساحل لنگر کشیده است. بدینسان آنها بر این باورند که در جوهر تکامل نیروی قادر و آگاه وجود دارد، شاید خدایی، خالقی
آفریدگاری. بگذاریم که عده‌ای هم همونطور که در اون اوائل اشاره کردیم، منظورم حسیون و پوزیتیویست هاست، اصلا به علتیابی به مفهوم فلسفیش قائل نیستند و جستجوی هر مضمون غیر حسی رو در پس این ماجرا نادرست میدونند، اصلا امر رو بیهوده میدونند، به دلیل اینکه از نظر اونها روی چیزهایی باید بحث کرد که وجود دارند. چیزهایی هم که وجود دارند اونهایی هستند که در معرض چشمهای ما هستند ولا غیر. تا نبینیم باور نمی‌کنیم. پس بنابراین اگر از این تیپ افراد سوال بشه که قضیه در اساس چیه و حول چی دور میزنه، جریان تکامل چی هست، میگن این سوالها ممنوع. کاش میگفتند که خب ماتریالیست‌ها میگن که قضیه نیست، هدفی و منظور و مقصودی در کار نیست. پوزیتیویست‌ها برخلاف ماتریالیست‌ها نمیگن که قضیه این نیست، میگن اصلا این سؤال ممنوعه، سؤال بی خوده، دنبالش نباید گشت، دنبال چیزهایی که در قلمرو چشم بگنجه بایستی رفت. یعنی اصلا به اونجا نمیکشه که چنین سؤالی رو طرح کنه. و از اینجاست که ما میرسیم به ضرورت مفهوم جستن و علتیابی فلسفی یا خلاصه تبیین که موضوع همین کتاب دوممون هست. ما هم اجازه بدیم از ضرورت این کار، یعنی ضرورت مفهوم جستن و دنبال تبیین گشتن صحبت بکنیم. عمدن به عنوان یک تیتر جداگانه میگم ضرورت مفهوم جویی و تبیین.